سلام شاگردای عزیز، امیدوارم خوب صحتمند سر حال باشین. به یک از ویدیوهای دیگه درستون خوش آمدین. امروز به ادامه سوالای روز قبلی از فرم 19 کتاب فورم اصلی کانکور سوالای باقی مانده را کار میکنیم. اولین سوال که امروز کار میکنیم سوال 25 است. در این سوال درباره وریانس پرسان شده. گفته در دیتای 4 8 8 10 14 و 16 وریانس پیدا کنین. بر پیدا کردن وریانس اوسط چیز بسیار مهم است. باید اوسط رو پیدا کنیم. اوسط رو پیدا میشه کل دیتا ها رو جمع میکنی تقسیم تعداد. برای کار ما آسان شما میتور کار میکنم که 8 و 8 16 16 و 4 هم شد 20 30 40 و 50 60 70. این 4 و 6 یک دنده میشه، دو دنده دیگه وجود است. جمعاً 70 بر چند دانه هستن؟ 1 2 3 4 5 6 7. خیلی اوسط ما برای 10. حالا میریم به فرمول وریانس. وریانس را توسط اس مربع نشان میدن. اس انحراف معیار میدن، مربع انحراف معیار وریانس میشه. فرمول چطور است که مجموعه آی مساوی به 1 تا به n x آی منفی x اوسط کل مربع بر تعداد جملات. خیلی اس مربع مساوی است به x آی. خو آی را یک وضع میکنی x یک گرفته میشه، باز دو وضع میکنیم، واسه کلشان جمع. اول اینجا x یک میگیریم، x یک 4 است. 4 منفی اوسط است 10 کل مربع جمع به این ترتیب دیگر رایشم. دیتای اول منفی اوسط کل مربع، باز دو منفی اوسط کل مربع، سه منفی اوسط کل مربع. به این شکل دیتای اول را خود نشته کردم، اون فرمول شد دیگرش را ساده سازی میکنیم. دیتای دوم چند است؟ 8 اوسط از 10 8 منفی 10 منفی 2 میمونه. دیگه هم 8 است، باز منفی 2 میمونه. دیگه 10 از 10 منفی 10 صفر میشه، صفر مربع نشانه میکنم، باز 10 از 10 منفی 10 صفر نشانه میشه. 14 منفی 10 4 4 مربع و 16 منفی 10 6 6 مربع. بر تعداد جملات هم هست 7. خیلی اسم مربع مساوی به اینجا 4 منفی 10 منفی 6 منفی 6 مربع مثبت 36 منفی 2 مربع مثبت 4 منفی 2 مربع مثبت 4 4 مربع 16 6 مربع 36 بر 7. خب یک 4 به 36 بانیم، یک 4 به 36 دیگه هر دویش میشن 40 40 40 80 میبخشین 16 نخور 40 و 40 80 16 مانده 80 هم را 16 96. خیلی اسم مربع مساوی به 96 بر 7 است. احیانا اگر انحراف معیار میخواست اطراف جذر میگرفتین اس پیدا میکردین، اما وقتی که وریانس خواسته اینمی حل است 96 بر 7. اگر در جواب اشاره دار بود باز اشاره دار کار میکنیم، اشاره دار است. اینطور میشه 1 7 7 اینجا 1 7 7 دو باقی 2 هم را 6 26 3 7 21 حاصل بر 5 میمانه. اشاره میمانه 5 میشه 50 7 7 49 باز یک باقی اشاره داریم 10 میشه 1 7 7 13 اشاره 7 1 این قدر میشه. سوال بعدی سوال 32 کار میکنیم. سوال ترس گفته که ست A مساوی است به 1 2 ست 1 و 2 و ست 2 و 1. پیدا کنید این ست چند ست فرعی داره. ست فرعی تعدادش از فرمول 2 به توان n محاسبه میشه. n تعداد عناصرش نشان میده. در این ست شما یک عنصر، دو عنصر و سه عنصر دارین جمعاً. 4 عنصر نه. ست 1 2 و ست 2 1 هر دویش عین مفهوم را میکنه. اینا دو عنصر مختلف نیستن. یک ست از بینش عناصرش 1 2 ست از عناصرش 2 1. خب اگر جای عناصر تغییر کنه ست تغییر نمیکنه. از این خاطر این دو تا عین چیز هستن. خیلی جمعاً او یک عنصر حساب میشه 2 3 3 عنصر 2 به توان 3 8. سوال بعدی سوال 35 است. در این سوال گفته که قیمت فاضل لوگاریتمی 4x مثبت 12 جمع لوگاریتم 250 بر x مثبت 3 را محاسبه کنید. قاعده ها اردیشون نوشته نیست، حتما قاعده ها ده هستن. از لوگاریتم قاعده ده یک دانه میگیرین
اعداد لوگاریتمی که دیگه در جمع ضرب میشن و اگر یک جا 4 مشترک بیریم در اینجا x مثبت 3 میمونه ضرب 250 بر x مثبت 3 x مثبت 3 با x مثبت 3 خلاص 4 2500 میشه x صفر هم دیگه اون است 1000 با قاعده 10 1000 با قاعده جواب 3 است 4000 تابع 3 میشه. سوال بعدی سوال 38 است. در این سوال پرسان شده که یک منفی آی بر یک مثبت آی کل به توان 10 را محاسبه کنید. حرفهای در مخرج بیا یا اعداد مختلف دالت تقسیم بیان شما مخرج را ضرب مزدوج کرده و از حالت جذردار که آی جذر است جذر منفی که از او حالت میکشین یعنی نطق سازی میکنه. صورت یک منفی آی باشه مخرج است یک مثبت آی مزدوج یک مثبت آی یک منفی آی است یک منفی آی در مخرج هم ضرب میشه و اینمی چیز در صورت هم ضرب میشه به خاطر سوال تغییر نکنه کل به توان 10. خب یک منفی های ضرب یک منفی های کل مربع هم میشه که ضرب کنین یک ضرب یک ضرب منفی های ضرب یک منفی های ضرب منفی های مثبت های مربع های ضرب های مربع میشه بر حاصل ضرب دو عدد مختلفی که مزدوج دیگه باشن این مربع جمع بی مربع میشه یعنی یک مربع جمع ضریب از دیگه شم یک مربع به این شکل. اگر به این مشکل داشتین باز میشه که ضرب کنین یک ضرب یک ضرب آی به اون شکل کل به توان 10. منفی های با هم جمع میشن منفی 2 آی میشن یک منفی 2 آی مثبت آی مربع منفی 1 است که تو مثبت ضرب شو و منفی میشه منفی 1 بر مخرج یک مربع یک جمع یک مربع یک اینو میشن 2 کل به توان 10. بعد از او یک امر منفی 1 0 و دو امر 2 خلاص سلام ایمان منفی آی به توان 10 منفی به توان جفت مثبت است آی را جذر منفی 1 میگیریم به توان 10 درجه جذر 2 1 2 2 5 2 10 ایمان منفی 1 به توان 5 منفی به توان 2 پس منفی است جواب منفی 1 میشه. سوال بعدی کار میکنیم سوال 41 است. در این سوال پرسان شده که نوعی تعریف تابع hx مساوی است به جذر x مربع مثبت 5x مثبت 9 را محاسبه کنید. خب نوعی تعریف تابع جذری درست که عدد تحت جذر شما بزرگ مساوی به 0 میمانید یعنی هر قیمت که زیر جذر یک عدد مثبت یا 0 بسازه مشکل نیست اگر منفی بسازه باز عدد منفی جذر جفت نداره از اون خاطر عدد تحت جذر که x مربع مثبت 5x مثبت 9 است را باید بزرگ مساوی به 0 بانی. اینجا یک نامساوی درجه 2 ساخته میشه نامساوی درجه 2 از طریق دلتا کار میشن دلتا تشکیل میدیم دلتا میشه b مربع منفی 4ac b است 5 مربع 25 منفی 4 a است 1 و c هم 9 1 ضرب 9 9 است 25 منفی 4 9 36 میمانه منفی 11 چون دلتا منفی برآمد یعنی کوچکتر از 0 است پس بر از او اینطور میبینن که اگر احیانا بعض کسایی تو کار میکنن کلمه x مربع را میگن ضریب x مربع علامه a را هم جهت نامساوی میبینن اگر هر دوشون عین چیز بود یا موافق بودن به تمام قیمت ها حل میداشته بودن اگر مخالف باشن و دلتا کوچک 0 باشه باز حل نداره فعلا مثبت و بزرگ 0 هر دوش عین مفهوم را میکنه پس موافق هستن به تمام قیمت ها حل داره یا خود طریقه دیگه طور گفته بودیم که دلتا اگر کوچک 0 باشه از منفی لیتنی تا مثبت لیتنی به تمام قیمت ها اینیم تابع اشاره ضریب x مربع داره ضریب x مربع چی است مثبت خیلی بر کلش مثبت
ما چی کار داریم؟ بزرگتر از صفر. بزرگتر از صفر یعنی مثبت، یعنی ما اشاره مثبت کار داریم. اشاره مثبت از منفی لیتنی تا مثبت لیتنی است. مشت میگیم با کل قیمت ها یا میگه از منفی لیتنی تا به مثبت لیتنی. نمی حل از سوال میشه. سوال بعدی سوال 42 است. سوال بسیار ساده و آسان است. میگه لیمیت x تقریبا به طرف 4 از طرف راست از x مربع منفی 16 بر قیمت مطلق x منفی 4 را گفتگی پیدا کنید. بر محاسبه از این لیمیت چیزی که اینجا کم جنجالی است که x مربع منفی 16 دو قوس میشه x منفی 4 و x مثبت 4 بر x منفی 4. وقتی x تقریبا به طرف 4 مثبت کنه این قیمت مطلقه. در قیمت مطلقه قانون طور است که میبینید x زیاد است یا 4 زیاد است. اگه x زیاد بود نتیجه چطور میشه که x اول نوشته میشه. اگه 4 زیاد بود نتیجه چطور نوشته میشه که 4 اول بیاد. حالا اینی محور اعداد باشه. تصور کنیم اینجا x 3 و اینجا x 4 باشه. x از طرف راست یا مثبت تقریبا به 4 کرده. از طرف راست به این معنی که x در این قسمت ها نزدیک به 4 است، هم از طرف راست از طرف x در اینجا است. x از 4 که بسیار کم به طرف راست قرار داره. وقتی که x به طرف راست باشه به این معنی که x از 4 کرده بزرگتر است. x بزرگتر است از 4 کرده. از اون خاطر نتیجه قیمت مطلقه صورت x منفی 4 ضرب x مثبت 4 باشه. نتیجه قیمت مطلقه طور میشه که از قیمت مطلقه اگر این رو بخوایم بکشم کلان چه اول نشته میشه؟ x کلان است. x منفی 4 چرا کلان اول نشته میشه یا کلان مثبت نشته میشه که حل مثبت بره قیمت مطلقه حلش منفی نیم باشه. باز x منفی 4 که x منفی 4 پایین خلاص تا x مثبت 4 میمونه تقریبا به طرف 4 بود از طرف راست. این 4 رو دو جا وزن میکنین 4 جمع 4 میشه 8. سوال بعدی سوال 43 است. در این سوال گفته که gx مساوی است به x منفی 2 کل مربع بر x منفی 1 ضرب x مثبت 2. حال پرسان شده که ناحیه تعریف از تابع پیدا کنیم. به جای x کدام قیمت ها رو وضع میتونیم. تابعی که کسری باشن در ناحیه تعریفشون تمام اعداد حقی شامل است، فقط قیمت هایی که بتونه مخرج را صفر کنه شامل نیست. قیمتی که این مخرج را یعنی قوس هاش را صفر میشه. هر کدام از قوس ها اگر صفر شود صفر ضرب عدد دیگه صفر یعنی مکمل مخرج صفر میشه. عددی که x مثبت 2 صفر میتونه منفی 2 است. منفی 2 مثبت 2 صفر میشن. و عددی که x منفی 1 صفر میتونه 1 است. تمام عدد حقی بجز از منفی 2 و 1 دومین از این تابع است. خب سوال بعدی سوال 46 کار میکنیم. در این سوال طور پرسان شده که یک میله المونیمی داریم 4 متر طول داره. L یعنی طول 4 متر است. میشه که L صفر نشه کنم بخاطر حتما تغییر درجه حرارتی که پا داده. اگر تغییر درجه حرارت 100 درجه باشه طول میله رو پیدا کنید. میله طول اولیش 4 متر است. تغییر درجه حرارت 100 متر میشه. طول که بعد از 100 درجه سانتیگراد حرارت تغییر میکنه چند است؟ و گفته که الفا ضریب انبساط طولی هم بر از این میله 24 ضرب 10 به توان منفی 6 ضرب کلوین به توان منفی 1 است. بر انبساط طولی دو رقم فرمول داریم. یکی L دلتا L مساوی است به الفا ضرب L صفر ضرب دلتا تی و دیگه L مساوی به L صفر ضرب 1 جمع الفا دلتا تی. از ما L خواسته فرمول دوم کار میشه. تغییر طول میخواست فرمول اول کار میگیریم. L مساوی به L صفر اون 4 متر ضرب 1 جمع الفا 24 ضرب 10 به توان منفی 4 ضرب کلوین به توان منفی 1 یا بر درجه کلوین است ضرب دلتا تی. تغییر درجه 100 درجه سانتیگراد است. اگر سانتیگراد بگیرم که کلوین گد بدی میشه
از خود من میره 100 درجه کلوین میگیرم، چون اسکیل کلوین و سانتیگراد با هم مساوی است. اگر تغییر درجه حرارت در ترمامتر سانتیگراد 100 باشه، در کلوین هم 100 است. تو نیست قیمت های درجه حرارت 100 می باشه یا این چیز می باشه، تو نیست. مثلا اگر درجه حرارت سانتیگراد باشه 20، در کلوین جمع 273 میشه، می باشه 293. مثلا این 5 درجه تغییر کنه، زیاد شود 25 شود، 25 درجه را که با کلوین تبدیل کنیم جمع 273 میشه 298. تفاوت را اگر ببینیم دلتا تی تغییر درجه حرارت را در سانتیگراد و در کلوین از 25 20 کم شود 5 درجه است و از 298 293 کم شود بازم 5 درجه. این تغییر درجه حرارت در دو ترمامتر این چیز می باشه. از این خاطر میشه که تغییر درجه حرارت را از سانتیگراد به کلوین، از کلوین به سانتیگراد نشته کنید. کلوین با کلوین خلاص، المسیز به 4 متر ضرب 1 جمع 24 باشه. 10 به توان منفی 4 که 10 به توان 2 صدر 10 به توان 2 بگیریم، 10 به توان منفی 2 میمونه. 4 متر ضرب 1 جمع 10 به توان منفی 2 دو خانه اشاریه میشه، یعنی 0.24 میشه. المسیز به 4 متر ضرب 1 جمع 0.24 1.24. اینا رو با هم ضرب میکنیم، مترش رو نگاه میکنیم. 4 ضرب 4 16 اصل بر 1، 4 ضرب 2 8 8 1 اصل 9، 4 ضرب 1 هم 4. طول جدید از اون میله 4.96 متر میشه، یعنی 0.96 متر طول زیاد میشه. سوال بعدی سوال 48 است. در این سوال پرسان شده که چند نفر که کتله مجموعشون 300 کیلوگرم میشه داخل لفت استاده است. یعنی کتله داخل لفت 300 کیلوگرم است. حالا گفته قوه عمودی که بالای قاعده لفت وارد میشه او رو پیدا کنین. اف قوه که بالای قاعده وارد میشه او رو پیدا کنین. میشه بیان هم نشان شدی. در صورتی که لفت با تعجیل 1.5 متر بر ثانیه مربع به طرف پایین در حرکت باشه. تعجیل 1.5 متر بر ثانیه مربع. اگر در لفت سوار شده باشین، وقتی که لفت با پایین حرکت میکنه خودتون حس میکنین که از وزنتون یا حس میکنین وزنتون کم میشه. دلیلی است که واقعا وقتی که لفت تعجیل پیدا میکنه و حرکت میکنه به طرف پایین، از وزنتون کم میشه. چقدر از وزن کم میشه؟ برابر به تعجیل که لفت به طرف پایین حرکت میکنه. فرموله داره است که قوه‌ای که در اونجا بالای لفت وارد میشه F مساوی به M ضرب G منفی A. خیلی F مساوی به قیمت M مساوی 300 کیلوگرم. G تعجیل زمین 10 متر بر ثانیه مربع می باشه، از 1.5 که کم شود 8.5 متر بر ثانیه مربع می مونه. یک صفر کت یک خانه اشاریه خلاص. اینی صفر سی خودش باشه 3 ضرب 5 15 اصل بر 1 3 8 24 1 25 کیلوگرم ضرب متر بر ثانیه مربع نیوتن میشه. سوال بعدی سوال 50 است. در این سوال گفته اگر سرعت یک جسم مساوی به سرعت حدی شود، کتله جسم را پیدا کنید. در صورت قوه مقاومت 160 نیوتن باشه. قوه مقاومت است 160 نیوتن. حال پرسان شده که کتله جسم را پیدا کنید. در صورت که سرعتش با سرعت حدی مساوی شود، هر وقت v امره v t یعنی سرعت حدی مساوی شود، مقاومت هوا امره وزن جسم مساوی میشه. مقاومت هوا مساوی به m ضرب g میشه، وزن جسم. مقاومت هوا 160 نیوتن. m باشه تعجیل جاذبه زمین 10 متر بر ثانیه مربع می باشه. صفر امره صفر خلاص نیوتن یک کیلوگرم متر بر ثانیه مربع نشته کنیم. متر بر ثانیه مربع امره متر بر ثانیه مربع خلاص میشه 16 کیلوگرم میمونه مساوی به کتله. سوال بعدی سوال 63 است. در این سوال پرسان شده که در یک ظرف 600 سانتی متر مکعب بنزین است. یعنی حجم بنزین 600 سانتی متر مکعب است. وی والیوم یا حجم ما نمیدم. اگر درجه حرارت به اندازه 30 درجه کلوین تغییر کنه، تغییر درجه حرارت با 30 درجه است. هم دفعه راستن خودش کلوین گفته. تغییرات حجم بنزین را پیدا کنین. تغییرات حجم نگفته حجم بنزین. این حجم اولیش از وی صفر میشه. وی نخواسته که حجم بعدی تغییر حجم گفته پیدا کنین. همچنان بیتا
ضریب انبساط حجمی رو داده که 0.95 ضرب 10 به توان منفی 3 فی درجه کلوین است. فرمول عیناً مثل فرمول انبساط طولی است، فقط ضریبشان و وی و وی صفر یا پایشان فرق میکنه. دو فرمول اینجا داریم. اگر وی بخوایم پیدا کنیم بیتا ضرب وی صفر ضرب دلتا تی میشه. اگر تغییر حجم بخوایم پیدا کنیم دلتا وی، و اگر وی بخوایم پیدا کنیم وی صفر ضرب یک جمع بیتا دلتا تی. در اینجا تغییر حجم خواسته از این فرمول کار میشه. تغییر حجم مسیس به بیتا 0.95 ضرب 10 به توان منفی 3 واحد بیس خلاص میشه ضرب وی صفر از 600 سانتی متر مکعب و دلتا تی از 30 درجه کلوین از بیس که درجه کلوین فی درجه کلوین است، یعنی بر درجه کلوین اونو که دیگه خلاص میشه. خب خیلی تغییر حجم مسیح میشه با 3 و 6 را به ترتیب که از ضرب میکنیم. 3 5 15 حاصل بر 1 3 9 27 1 28 صفر شکت یک خانه اشاری از او خلاص میکنم. کت 10 به توان منفی 3 خلاص میکنیم. 10 به توان منفی 2 میمونه، یعنی 6 سانتی متر مکعب هنوز مانده. 6 هم ضرب میکنیم. خیلی تغییر حجم مسیز به 6 5 30 حاصل بر 3 6 8 48 48 تا 3 51 حاصل بر 5 6 2 12 12 و 5 17 و 10 به توان منفی 2 به این مانند دو خانه اشاریه، یعنی 17.10 سانتی متر مکعب تغییر حجم است. خب شاگردای عزیز، درس امروزتان به اینجا به پایان میرسه. سوال دیگه که در این فرم وجود داره بسیار زیاد راحت و آسان هستند. اگر بازم مشکل داشتین میتونین کامنت کنین، برشان رسیدگی خود کردین. وقتتان خوش، خدا نگهدار.